غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. این شعر رو دوباره میخونم. چشم دوستان دارن اشاره میکنن دوباره بخون. غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. یعنی انسانهایی که زیر بار هیچ چی نرفتن، پول پرستی، دنیا پرستی، تملق در مقابل دیگران، دلال و راست شدن برای اینکه به پول برسن، به مقام برسن، به شهرت برسن. اگر کاری کرد حجازی مردمی بود، با مردم زندگی کرد، با مردم حرف زد، با مردم خندید، با مردم گریه کرد، با مردم رفت و گاهی هم مثل مولایش امیرالمؤمنین مصلحت بود